خب قسمت 4 مقاله 6 فدرالیست رو خدمتتون هستیم. The celebrated Pericles, in compliance with the resentment of a prostitute, at the expense of much of the blood and treasure of his countrymen, attacked, vanquished, and destroyed the city of Samnians, another nation of Greece, or to avoid a prosecution with which he was threatened as an accomplice in a supposed theft of the statuary Phidia, or to get rid of the accusations prepared to be brought against him for dissipating the funds of the state in the purchase of popularity, or from a combination of all these causes, was the primitive author of that famous and fatal war, distinguished in Grecian annals by the name of the Peloponnesian War, which after various vicissitudes, intermissions, and renewals, terminated in the ruin of the Athenian Commonwealth. خب اینجا همیلتون داره 2 مرتبه میگه ببینید اصلا ذات و طبیعت مردم، انسان خیلی پسته و داره زمینه میچینه که میگه ما برای یه همچین دلایلی که تو قانون اساسی جدیدمون یه سدی گذاشتیم جلوی کسایی که اگه یه دفعه بخوان پاشون از گلیم قانونیشون بالا بذارن، بیرون بذارن، ما بتونیم جلوشون رو بگیریم. مثلشو میگه همین آقای پریکلیس رو ببینید که توی یونان چقدر اسمش بالا و بلند بود، و چون یکی از مورخای خیلی مهمی که تمام این بنیانگذارهای آمریکا خونده بودن، این زندگی نامه بزرگمردای روم و یونان، اسم طرفم پلوتارک بود. پلوتارک اسم نویسندشه. بعد میگه اینو که نگاه میکنید میبینید که اینم بازیچه دست کلی آدما شد. یکی به خاطر یه فاحشه‌ای که اومد، خون و خزانه مملکتشو به خطر انداخت. بعد به خاطر همون خودخواهی خودش اومد یه کار دیگه کرد که باز 2 مرتبه کشورشو، سرزمینشو به خطر انداخت. یا فهمید که میخوام بیان یه تهمت قانونی راجع به یه چیزی بهش بزنن، باز به خاطر اون یه جنگ دیگه ای را انداخت. و آخر همه این کارا کشید به جنگ مشهور The Peloponnesian War. این Peloponnesian War خیلی جنگ مهمیه تو تاریخ قدیم یونان. طوری شد که جفت طرفین رو انقدر ضعیف کرد در عرض 30 خورده سال که آخرش طعمه پدر اسکندر شدن. یعنی نه تمام یونان از هم پاچیده شد. و اینم میگه ما فکر میکنید چقدر فرق داریم با اینا؟ ما مگر بخوایم یا 13 تا ایالت بشیم یا چند تا کنفدراسیون باشیم، اونم آخرش همینه. انگار داره یه نگاهی میکنه به تاریخ کنونی یا وضع سیاسی کنونی جهان. میگه نگاه بکنید ما چی جوری به جون هم میفتیم و گروه گرایی میکنیم و جایی که بیایم متحد بشیم کارامونو قشنگ جلو ببریم و فکر آینده باشیم، ما مفتادیم به جون هم دیگه و داریم هم دیگه رو تیکه پاره میکنیم. بعدها که تونستید حتما روی صفحه های مختلف اینترنت و اینا این مورخای درستابی هستن که راجع به این پلپونیژن وار صحبت کردن و اینا. راحت آدم میتونه
در عرض چند ساعت چکیده‌شو یه مقداری قشنگ یاد بگیره که ببینه داستان این جنگ چی بود. من توی اون قسمت اول ترجمه اولم از این مقاله ها احتمالاً اون کورسی رو، اون کلاسی رو که اون کمپانی تیچینگ کامپانی داره دیویدی هاشو، یعنی بسته دیویدیشو نشون دادم. الان هم که گفتم اون تیچینگ کامپانی که خیلی از این کلاس های درسیشون دیگه اومدن گذاشتن روی اینترنت و ماهونه میتونه آدم عضو بشه. بعضی از اونا خیلی جالبه برای کسایی که میخوان این زبان دوم یاد بگیرن، به علاوه با تاریخی که یه مقداری دونستنش اهمیت داره آشنا بشن. چون میدونم شاید خسته بشید از اشاره کردن من به این مسئله که ما کارمون اینه که این زبان مشترک رو یاد بگیریم که دور و بر دنیا با یه زبان مشترک با هم دیگه در تماس باشیم. و چه خوبه که این زبان مشترک هم همین زبان انگلیسی باشه که مقاله های فدرالیست توشه، تمدن آمریکا که ما میخوایم تمدن آمریکا رو مطالعه بکنیم به این زبانه رو حساب این خودش با یه تیر دونشون زدن. خیلی جالبه. خب پاراگراف بعدی میگه The ambitious cardinal who was prime minister to Henry VIII, permitting his vanity to aspire to the triple crown, entertained hopes of succeeding in the acquisition of that splendid prize by the influence of the Emperor Charles V. To secure the favor and interest of this enterprising and powerful monarch, he precipitated England into a war with France, contrary to the plainest dictates of policy, and at the hazard of the safety and independence, as well of the kingdom over which he presided by his counsels, as of Europe in general. For if there ever was a sovereign who bid fair to realize the project of universal monarchy, it was Charles V, of whose intrigues Wolsey was at once instrument and dupe. بعد اینجا یه کاردینال دیگه رو که تو دربار هنری هشتم بود که میگه میخواستشون تریپل کراون رو بیاد. این تقریبا اون کراون تریپل کراون منظورش کلاهیه که پوپ کلیسای کاتولیک میپوشه. میگه اومد اینی که تو دربار کار میکرد به خاطر اینکه فکر میکرد کاردیناله و میتونه بشه پوپ، چون کاردینال رتبهش از پوپ پایین تره دیگه. به خاطر این با شاههای فرانسه و اینا رو هم ریخت و به خاطر همین مقام جویی و مقام طلبی انگلیس و فرانسه رو به جنگ انداخت، وقتی که این جنگ به نفع هیچکی نبود. و این شاهی هم که میگه این باش نقشه چیده بود، همه میدونن که چقدر آدم مستبدی بوده و میخواستش که کنترل تمام دنیا رو دستش بگیره اگه اجازه بهش میدادی. اون حساب داره میگه باز نگاه بکنید، اگه شاهتون نباشه که نقشه پلیدی بکشه شما رو به جنگ بکشه، وزیری هست، یه کسی که از نظر در رتبه دینی داره بهش کمک میکنه، اون هستش که همیشه کلک میزنن که برای اینکه خودشونو گنده بکنن کشور رو به جنگ میکشن. باز داره میگه منظورش، برمیگردیم هم اول مقاله، میگه اگه واقعا آدم باید مالی خولی های گیج باشه که فکر بکنه چند تا کشور پلو هم هستن و خواهند بود و تا آخرش هم با هم دیگه با صلح و دوستی و صمیمیت زندگی میکنن. میگه نه، همه کشورها شبیه انسانا میخوان زورگویی بکنن به کسی که بی زور جلوشون واسطه. این دید همیلتون اینجوری بود.
بعدا ویدیو بعدی ادامه میدیم.